الله مگر جسم من دم پوسیده بدم عشق تو شاه جهانگیر مدارا کن معلوم ای خدایم الله که افتادم به چای ناگهانی هی مگر تا در بدن جانی عزیزم آخ بگیردی کیت کنم جان فشانی ای شدم مجنون و سرگردان نازک ای دل و جان مایل قربان نازک یارونه مکن ای وجودم چون سما گرده ببینیان به طبیعتش سیزان نازک بنامم طبل ایرانی صدا کرد میان جمله مشتاقان نازک هی مگر در سینم سیما بیتابی نوا داره سر و سامان نازک هی برای قاصد که با رفتن ثواب است آخ به تجلیل برال و خراب است نه جان امیده احساس زنده هی به تجلیل برو در پیش یارم بگو عاشق دمادم در عذاب است بره قاصد زروی مهربانی الله جان بسینی منزلیان یار جانی هی مشرف کردم اداف چون نریرم سلامم را بگو به او زبانی کنار چشم آبی عاشقانم آخ زبانم خوش گشته در دانم هی ملیلان دار و شربت آبی به جز وصل توی آرام جانم بگیرم کشکل از مره گدایی خراسای کنم خیر خدایی هی منایگی داره رای تو نازک بیترست از جشمی پادشایی ای به بازار را سودای نازک فتاده با جان قوقای نازک الله بگیرم من لباسی سلطانتیر بپوشم از سر و تا پای نازک روان گشتم با حال و خسته و زار به کازرگاه به پای پیریان سار هی نگردان ناامید از داستانه در اون شخصی که با دل داره ارمانه
دوستای الله دا شخصی که با دل دارد آخ عزیزان از سر پل میبرم مار چی بلبل از بر گل میبرم مار الله چی بلبل از من گل قمچه گل بسون شهر کابل میبرم این گذر کرد و زبر خوجبوریا به شهر سبزوارم این نگارم الله به پای قلعه زبور رسیدم قیامت من سرم شد آشکارم آخ رسیدم به سر قبر دلارم نداره دل درونی سینارم الله به بازار گرش مجنون گشتم کجای نازکی من نقره خامه ای اگر نازک بپرسید از حال زارم مسافرم به شهر قندارم الله به زیر خاک باشم نازکی گل یقین دارم میای با مزارم کنار رود ارغنداب رسیدم چه مرغونه بسمل می تپیدم الله نظر به من طرف کرد و من هزار کسی هم رازی خود اونجا ندیدم آخ مسافر از خراسان آمد امروز عزیزم زار و گریان آمد امروز الله سرای صدق دل نازکی گل و تو از بر قربان آمد امروز دوستای الله به تو از بر قربان آمدیم روز آخ لیلی گفت ای مجنونی وفادار الله شدم از مردنی لیلا خبردار این گریوان شکرد و افغانی الله بسن تربت لیلا شتابون آخ بدیده کودکی آنجا ستاده برش دیده و عینت کشاده الله سراغ خانه لیلا از آن جوس بداد کودک بخندید و بزان گفته آخ مجنون اگر تو را رمز عشق بودی به منم تمنا که نبودی الله برو مجنون به جا جستجا کن از اون خاکی کفی بردار بکن